بودم که برام ترک رب بسازه یا ما پیشش برم که با سبک رب کاملا آشنایی پیدا کنم. همین شنیدنم بود یا جستجویم درباره رب بود که من رب را آغاز کردم. خلاصه وقتی که تکست نوشتم میکدم، بیت از اینترنت دانلود میکدم، حالا هر بیتی که بود دانلود میکدم و روی ازو بیت تکست نوشتم میکدم و برام میخوندم. امروی دوستایم شریک میساختم که من اینی رپا را میخونم، اینی تکست ها را نوشته کدیم، یا اجتماعی است یا سیاسی است یا لاو است یا هر چیزی که است. خلاصه دوستایم میپسندیدن این را و مورد توجه دوستایم قرار گرفته بود. بعد ازو که ما تکست نویسیم خوب شد، خلاصه تصمیم دیگه گرفتم که در برنامه ستاره افغان اشتراک بکنم و خودم دیگه آزمون قرار بدم که آیا ما در حدی هستم که یک رپر باشم یا نه. که سال 12 برنامه ستاره افغان بود که ما در اونجا اشتراک کردم. خب قبل از اینکه بخوایم در این مورد گپ بزنیم، ما سید جمال مبارز در یک خانواده نسبتا نه آنچنان که از نگاه اقتصادی خوب باشه نه آنچنان خراب تولد شدیم. ما در ولایت بامیان ولسوالی ورس متولد شدیم و زادگاهم ولسوالی ورس می باشه، در یک فامیلی که پدرم زارع بوده و کشت و کار همی چیزا شغلشان بوده، سر زمینای خودشان که زمینای از خودشان بوده. بعد از اینکه چند مدت میگذره پدرم تصمیم دهی میگیره که به ایران مهاجرت کنه. وقتی که در ایران مهاجرت کرد چند سال را اونجا کار میکرده، کار فقط کار، کار هر کاری آله بوده، کار آزاد از برنایی و خلاصه در هر چیزی که مشمول کارشان میشده کار میکرده. خلاصه ما زندگی ساده خود پشت سر میگذاشتن. در سال 1381 بود که پدرم تصمیم به این گرفت که بیاید طرف افغانستان، برگرده به کشور خود. وقتی رفت ولایت بامیان خلاصه چند سال را اونجا زندگی کردیم. دوباره اینا خواستن تصمیم به این گرفت که بیاید شهر مزار شریف، یک چند تا از قوم بود، خلاصه خواستن که بیاید پیش از اونا و در شهر مزار شریف اقامت گزین شد و اونجا زندگی کنه. به شغل سلمانی روی آوردم و به خاطر از اینکه کاکایم سلمان بود او دید که من باید کار بکنم و خلاصه پدرم نمیتونه که از عهده کل فامیل برایه، پس من هم مسئول شدم و خواستم که دوش و دوش پدرم کار بکنم. کاکایم مرا پیش دست خود در سلمانی شاگرد گرفت و آستاستا پیش دست کاکایم من سلمانی را یاد گرفتم. خلاصه 7 سال من سلمانی کار کردم تا ای که به ستاره افغان آمدم. در جریان ازی که سلمانی کار میکردم مکتب من میرفتم، کورس همچنان میرفتم و یک تایم تمرین ورزش میکردم. خلاصه مکتب تا صنف 12 رخ رساندم و بعد از 12 به خاطر مسئولیتم که مسئولیت احساس کردم در قبال خانوادیم، نخواستم درس را از او پیشتر ادامه تحصیل بدم و خواستم ای که من کارگر باشم و مسئولیت فامیل روی دوشم است، پدرم نمیتونه از عهده مسئولیت ما برایه، دوش و دوشش کار بکنم و دو خواهر دارم، یک برادر که خواستم اونا درس بخونه. خلاصه ولی تمرین ما بسیار شوق علاقه زیاد داشتم به ورزش که ورزش بوکس را بسیار زیاد خوش دارم و همیالی هم خوش دارم. اما متاسفانه بعد از اینکه ستاره افغان شرکت کردم و ستاره افغان شدم دیگه تا امروز نتونستیم که تمرین ما پیش ببرم، با او خاطر یک ذره چاق هم شدیم. خلاصه به خاطر از اینکه پارا میگم که درست آشنا شدیم با جمالی که آل یک رفر است در افغانستان. خلاصه دوستای عزیز برتان باشون که یاد داشت کردیم به مورد گپ نزنم. این گپ ها میخواییم یادوار شم. وقتی که رفتیم مزار دولی کرایی میشیدیم، ما با می کار سلمانی خود آستا آستا کار کده کار کده، یک قطعه زمین به اندازه 220 متر
در شهر مزار شریف خریدم و آسته آسته توسط می کار سلمانی پیسه پس انداز کده، یعنی پول پس انداز کده، ما در این جای رسید که تانستم یک چند اتاق را بسازیم و مخانه ما آباد شد و بریم اونجا بشینیم در خانه خود ما، دیگه در خانه کرایه نشینیم. خلاصه اون سالی را که پروسه 12 ستاره افغان بود، ما تازه اما خانه ما را جور کرده بودم و آباد کرده بودم و چند ماهی شده بود که ما در خانه، یعنی در خانه خود ما میشیدیم. ما به خاطر از این دستور افغان شرکت کردم که خود در آزمون قرار بتوم، خودم امتحان کنم که آیا من لیاقت یک رپر دارم، یعنی میتونم یک رپر باشم یا نه. در برنامه ستاره افغان که وقتی شرکت کردم در مرحله گزینش، ما اگر یادتان باشه پیرانتونبان در جانم است، واسکت در جانم است و یک دسمان سرشانم انداخته است. این را به خاطر ازی میگم که در این هم گپای زیاد برآمده بود. خب پیرانتونبان کی است؟ همراه پیرانتونبان یخنش قاسمی بود که خودش یک استایل مزار شریف میباشه. واسکتم چارخانه بود و دسمالم هم سفید و رنگ سفید داشت و ساده بود سرشانه من داختگی، که یک استایلی است که بچه های مزار شریف این استایل می پوشن از نگاه کالا. خلاصه من یک رپ اونجا اجرا کردم که بخاطر ازی که دمو هول و هوا بودیم و اما هدفم بود که رپ درست در افغانستان معرفی نشده، بخاطر درست مردم با رپ آشنایی نداره. وقتی یک کس کلمه از این رپ که میگه، او فقط شور دادن دست و پای و گپا به نظرشان میرسه و زیادتر یا توهین میکرد که رپ چی است و رپ ای تو و تو. خلاصه رپ خیلی یک سبک خوب و کارآمد است در افغانستان، این را دوستا خودشان درک میکنن. من خواستم که یک معرفی از رپ داشته باشم که اونجا از نگاه تکست اگر بیاییم ببینیم، اما رپ گزینش مرا از نگاه تکست نویسی مشکلات خود داره. اما چهار داور ستاره افغان مرا بسیار تشویق کردن و اصلا مشکلات از او را نگفت و شاید نفهمیده بودن مشکلات از ایره که چقدر از نگاه تکست نویسی رپ ما مشکل داره، بخاطر که هیچ داور ستاره افغان رپر نبود. از قیس الفت و بید جوینده، آریانا جان و همچنان سید آقل مینا هیچ کدام از این رپر نبوده و آشنایی با تکست نویسی رپ نداشته. وقتی که من رپ خواندم، خلاصه اینا تحت تاثیر قرار گرفتن و با فشاری دهی کردن که تو خوب میخوانی، اومد بسیار تشویق کردن، تشکر از تمامیشان میکنم. اما یک نکته را باید اینجا یادآور شوم که من همونجا یادآور شدم، گفتم من کابل آمده نمیتونم، گفتم کابل آمده نمیتونم به خاطر از اینکه من مسئولیت فامیل روی دوشم است، من نانآور خانه هستم. من دیگه چیز زیاد از این نگفتم، گفتم نانآور خانه هستم، مسئول فامیل هستم. من وقتی که بیم ستاره افغان چند ماهی رو اونجا پشت سر بگذارانم، کی کار میکنه؟ کی مسئولیت فامیلی مرا به دوش میگیره؟ درست است پدرم بود، اما اونچنان کاری نمیکرد که از مکمل از عهده فامیل ما برمیه. من یک کلمه را به زبان بردم، گفتم من نانآور خانه هستم، مسئولیت فامیل روی دوشم است. برم ببینم اگر دوستا اقارب مرا حمایت کردن یعنی چی. رای کار بود ده و پروسه، خیلی گپای دیگه بود. ما گفتم اگر اونا حمایت کردن، اگر مرا خواستن که من یک رپر باشم ده پروسه ستاره افغان شرکت کنم، درست است من میایم ده کابل. اما اونا خلاصه یه گپ زدن که قیس الفت، استاد قیس الفت یک خواننده سبک غزل است و بسیار محبوب است در سبک غزل، اونا مرا بسیار زیاد تشویق کردن و بسیار پافشاری کرد و تاکید زیاد دهی کرد که تو بیا کابل، چون استعداد داری پروسه ستاره افغان یعنی تلویزیون طلوع تو را حمایت میکنن. خلاصه این بد اطلاق شد، برای مردم غلط اطلاق شد. مردم میتو فکر کردن که البته جمال مبارز از روزی که آمد پروسه ستاره افغانی رو تلویزیون طلوع حمایت میکنن تا این روزه، که من بخاطر از این گپ یاد میکنم که دی اواخر دمی چند روز پیش دیدم، امروز من این گپ دیدم که یک ویدیو قیس الفت در یوتیوب دیدم را که مانده درباره پروسه 13 ستاره افغان برنده مقام اولش که مصطفی جان هنرجو باشه، درباره از بازی گپا را میزنه و در اونجا یک چیز یادآور میشه. خلاصه هر گپی هست در پروسه ستاره افغان در برنامه 13 شیر من کار ندارم، اما ای که اونجا قیس جان الفت یک گپ یاد میکنم، میگه ما پارسال مبارز انتخاب کردیم، جمال مبارزه که به دور از تعصب گپا بود، اونجا چرا میگه گپ نخست توی گپا؟ میگه جمال مبارزه که پول، کلمه پول اینجا به کار میبره، میگه پول کابل آمدنش نداشت. من متاسف هستم در این گپ از اونا.
شخصی که ده ای قدر بزرگ است و یک کسی ای قدر خواننده محبوب و مشهور است، چرا بیاید یک گفه بزنه؟ ای ده شخصیت ما که مرا پر افغانستان استم، مردم نانچنان فرهنگ نداره، ده شخصیت ما بد میخوره. خلاصه کلمه پولا به کار میبره که ما در مرحله گزینش میتونن خودتان برین ببینین اون ویدیو را. ما از کلمه پول به کار نبردیم، کلمه پول به کار نبردیم، ما فقط چیزی که گفتیم مسئولیت فامیل روی دوشم است، نمیتونم کابل بیایم. اما اونا زیاد تشویق کردن، خلاصه ما را گفتن که تو را تلویزیون طلوع حمایت میکنه، بیا کابل. وقتی که آمدیم کابل، خب ما وقتی که زنگ زدن که بیاین امتحان 160 بهترین در کابل میگیریم، ما در موتر ملی وست آمدیم از مزار شریف در کابل که او کرایش هرچندی که است، او کرایه را برای ما تلویزیون طلوع ندادم، ما از خود دادم. ما 7 سال سلمانی کار میکردم که هر روز سلمانی ما از 1000 افغانی پایین نبوده. آنی کسی که 1000 افغانی کار میکنه ما را میشناسن، بچه که در مزار شریف هسته. روزانه ما شکر خدا مشتریم هم خوب بودم و درست کارم، کار سلمانی را مهارت خوبم دارم و درست میتونم کارم پیش میبرم. اما متاسف دیگه هستم که بعضی اشخاص نمیتونن درست حرف بزنن. ایره برتان میگم. خلاصه ما آمدم کابل و کرای محترمه که از مزار شریف آمدم کابل خودم دادم، کالا ما برای خود خریدیم، ما نان خوردیم بین را، خویی پولا را داشتیم البته که دادیم. آمدم کابل وقتی که امتحان 160 بهترین سپری شد که ما انتخاب شدیم در 24 بهترین، خلاصه کسایی که نشد، کسایی که از ولایات دوردست افغانستان شرکت کرده بود و در مرکز کابل آمده بود به خاطر برنامه ستاره افغان، برای کل یکی از اونا پول دادم. اشتا تنها برای ما پول داده نشده، تنها ما اونجا ما چی، ما یک بچه بودیم که راستگو بودیم، ما یک بچه بودیم بسیار صادق هستم. به او خاطر ما اونجا یادم کردم که ما مسئولیت فامیل دارم، از نگاه اقتصادی نمیتونم خود دست پروسه ستاره افغان تمویل کنم، ما باید خرج فامیل ما بیتم. ما اینی گفت زدیم، اما متاسفانه این را بد برداشت کردن. تلویزیون طلوع برای تمامی از او کسایی که از هرات، از مزار شریف، از جوزجان یا هر ولایت دوردست افغانستان در کابل شرکت کرده بود، مبلغ 4000 افغانی را برشان دادن که ما یک هفته در کابل ماندیم. یک هفته به خاطر امتحان 160 بهترین، به خاطر امتحان 24 بهترین، تا پروسه 12 بهترین ما انتخاب شدیم. یک هفته که در کابل بانی، این خرج مصرف 4000 افغانی به نظر شما میرسه به کلگیش؟ ما بس امی 4000 افغانی را خود خودتان در نظر بگیرید. 4000 افغانی چی میشه؟ 4000 دلار برای من نداده که پروسه طلوع مرا، تلویزیون طلوع مرا حمایت کرده باشه، پروسه ستاره افغان مرا حمایت کرده باشه، یا قیس جان الفت مرا حمایت کرده باشه. خوب نیست برای یک هنرمندی که خیلی هنرمند محبوب است این گپا بزنه. و این کمه که به احساسات من بر میخوره و ما خوش ندارم احساساتی برخورد بکنم، با خاطر از اینکه روشنی پردم برای شما عزیزا، شما علاقمندای من هستین و باید درک خوب را از جمال مبارز داشته باشین، با او خاطر یک پارا میزنم. خلاصه دوستا این بود که بعد از اینکه از این 4000 افغانی رو برای ما داد، ما پس از کابل وقتی که انتخاب شدیم در 12 بهترین ما رو گفتن شما برین پس در ولایتتان، خلاصه ما شما رو پس میخواییم وقتی که برنامه 12 بهترین شروع شد. من رفتم مزار شریف و خلاصه یک هفته یا دو هفته که کار کردم باز در مسلمانیم که متاسفانه وقتی که من پس رفتم در دکانم، یک تلویزیون داشتم، تلویزیون 21 اینچی سامسونگ بود در دکانم. یک روز دو روزی که نامده بودم دکان، خلاصه صبحش آمدم که دوز آمده و اما تلویزیونم هم از دکانم برده. این یک نو سر اصلا که 4000 افغانی برای من، شاید 17 یا 18000 افغانی که من تلویزیون خریده بودم دو وقت، شاید نو سر اصلا. خب این را در نظر نمیگیریم، خیر فرما نداره، این بخاطر روشنی گپا را میزنم. بود که تلویزیون طلوع برای ما زنگ زد که بیاین پروسه 12 بهترین شروع میشه. وقتی که کابل آمدیم در پروسه 12 بهترین چی رقم که تیکه تیاره برای ما گرفته شد، تیکه کامیار که ما و حکمت جان رزوان از شهر مزار شریف آمدیم طرف ولایت کابل. در ولایت کابل که آمدیم اینجا خلاصه یک هفته ماندیم. بعد از او ما یک هفته خانه قوما بودم یا اتاق بودم پیش دوستا. بعد از او بعد از یک هفته تلویزیون طلوع برای ما جای داد دمو جایی را که استیج ستاره افغان است، اما اونجا خلاصه جایی که تلویزیون طلوع است برای ما اتاق دادن.
ما وقتی که اتاق گرفتیم فقط اتاق برای ما داده شده بود و خرج خوراک ما صبح چاشت شب برای ما داده میشد که خلاصه اون هر خوراکی بود شاید خسته کن میشد، بعضی وقتا باید از بیرون نان میخوردی، خرچا کلی سر خودت بود. کالاهای را که تو میپوشدی خب معلوم دار است تو هر هفته اگر کالای تکراری بپوشی خب نمیشد پرده تلویزیون، تو باید کالا برای خود بخری، پول نیاز داره. من نمیگم ما پول آنچنانی داشتیم، شاید یک کمکی که داشتم برنامه اول یا دوم خلاص شد، در برنامه اول یا دوم که خلاص شد من شاید پول قرض کرده باشم. درست است، ما اوقدر پول نداشتم، پول قرض کرده. بعد از اینکه ما اول شدم کمره تلویزیون که خاموش شد، جمال مبارز خلاص شد از تلویزیون طلوع، دیگه تلویزیون طلوع در جمال مبارز کار نداره، چون برنامه بود، برنامه پروسه ستاره افغان، برنامه از استعدادیابی. درست است، اینا یک برنامه را جور کردن و میره استعدادهای موسیقی افغانستان را از هر گوشه افغانستان پیدا میکنه و او را برای مردم معرفی میکنه و یک فرصت خوب برای از استعدادها است که مشهورترین برنامه موسیقی افغانستان همچنان ستاره افغان است. برای ما که میخواستم رپر مشهور باشم، پروسه ستاره افغان بهترین برنامه بوده و از طریق از او برنامه بوده که ما اینقدر مشهور شدیم. خلاصه تا برنامه سه بهترین کالاهای ما، خود ما باید کالای خود جور میکردیم، خود ما میخریدیم. خلاصه در جایی هم که میرفتیم در دکان، اوه ستاره افغان آمده، شاید یک کالا را یک برچند حساب میکرد و خلاصه برای ما یک پول گزافی تمام میشد در برنامه ایره که ما اجرا میکردیم. این که مشهور بودیم دیگه، در تیکسی های لینی رفتن نمیتونستیم، باید تیکسی در بست میگرفتیم. این گفه را ما به خاطر ازی میزنم که لازم است با او گفته هایی که خلاصه بعد ای ما ستاره افغان شدم و در مرحله گزینش و گپ زدم، رفت به حاشیه و ای گپا برآمد. ای گپا لازم بود، به او خاطر ای گپا را زدم. در سه بهترین بود که کمپنی لیمان قرارداد کرد امرای تلویزیون طلوع، کالاهای ستاره ها را به عهده خود گرفت. کالاهای ستاره ها را به عهده خود گرفت. خب خلاصه ما کالای بگ می پوشیدم، نمیتونست لیمان کالای بگ جور بکنه، به او خاطر خب یک برنامه یا دو برنامه جور کرد که خلاصه تا آخر کالا با عهده خودم بود، باید خودم میخریدم. ما یک ذره پول قرضدار شدم. اگه یادتان باشه جایزه برنده مقام اول ستاره افغان یک موترسایکل بود، یک موترسایکل مدل 2007 2010. بعد از اینکه ما ستاره شدم ما قرضدار بودم، چون در جریان پروسه ستاره افغان مرا هیچ کسی تمویل نکرده بود، ما خودم شاید و ارتباطات را که همراه کسی داشتیم از او قرض کرده بودم. موترسایکل ما فروختم، موترسیکل ما فروختم، نخواستم زیر قرض بانم، موترسیکل ما فروختم و چی کردم؟ قرض خلاص کردم، دیگه هیچ قرضی نداشتم. و بعد از او خوشبختانه که من امرای دو نفر بسیار مهربان آشنا شدم که یکش آریانا جان می باشه و دیگهش منیجرشان آقای اسیب ساید، که واقعا شخصای پاک دل، صادق و مهربان هستن. ما وقتی که برنامه ستاره افغان خلاص شد هیچ کسی توجهش طرف من نبود. آریانا جان و اسیب جان ساید مرا شش تن امرایم در مورد ازی که ما میخوایم بعد ازی چی کارا کنم از ما پرسان کردن. ما گفتم ما میخوایم پس برم در کار سلمانیم ادامه بتونم، و اگر تانستم بازی رپا و بازی آهنگا و بازی کلیپا را تیار کنم، اگر نتانستم نه. اینا گفتن نه تو باش، ما امرای تو کمک و همکاری میکنیم در عرصه کارایم، در عرصه کارم گفتن ما کمک همکاری میکنیم، در دیگه عرصه ها نی. خلاصه این بود که آقای حسیب جان ساید که مدیریت کمپانی شیرزاد را به عهده داره، من امرایشان قرارداد کردم، قرارداد کردم که اونا رسما مدیریت کارهای من را به عهده داره. تشکر میکنم ازشان که تا امروز را بدون کدام تقاضای امرای ما کار میکنه. تشکر از اونا باید بکنم در ارتباط. خلاصه اینا امرای ما یک جای بودن و ما توجه کمپانی پامیر پامرسیکلت را به خود جلب کردیم. ری تبلیغاتی پامرسیکلت شدم و از او طرف یک معاشی بر ما داده می شد که من می تانستم از عهده فامیلم و درستی برایم. خلاصه تا ام سالی که سال 1397 شده، که پار سال روی 1396 بود، ام سال 1396 خلاص شد، ما قرارداد داشتم امرای پامرسیکلیت و بعد از این همچنان هست. خلاصه دوستا از حسیب جان بگویم که
ای قرارداد برای ما گرفتن و ای همکاری بزرگشان بوده، چون ما از نگاه اقتصادی خوب بود برای ما، من میتونستم که امرار معاش بکنم از این طریق. بعد از او خو اینیال بیایم سر کارای براتان بگیم. اینجا یک چند نکتر یاد داشت بدیم به خاطر ازی بازم یاد میکنم چون بیهود است یاد یاد نزنم، با خاطر نکتر ها یاد داشت بدیم. اولین تک ترک را که ساختم به نام رابطه خوب بود که اگه هنگی بود که ورس اولش برگرفته از آهنگ رابطه خوب در برنامه پروسه استاری افغان بود و ورس اولش جدید بود، دو ورسی بعدش برگرفته از بود. ایرا ما ساختیم در استودیوی زرنگار، خلاصه میکس ماسترش آنچنان خوب نبود، بدل ما نبود، با او خاطر خلاصه شاید به خاطر خودم بوده چون ما عجله کده یا هنگ ساختم و نظر اسیب جان دهی نبوده و او آهنگ از نگاه میکس ماستر رو خوب نیست، حالی هم از سایت اینترنتی، اما خود ما آنچنان راضی نیستیم ازش. بعد از اینکه آهنگ رابطه خوب خلاص شد، او را به خاطر از تصویری نساختیم چون میکس ماسترش خوب نبود و قدر بدل ما نبود، راضی نبودیم ازش، به خاطر میکس به خاطر نخواستیم کلیپ بسازیم میشه. بعد از او اولین میوزیک ویدیویی که رسمی از طرف ما بود و از طرف خلیل جان، یک همکاری مشترک بود بین ما و خلیل جان یوسفی، یک هنرمند محبوب، هنرمند مهربان هم گفتم میتونم، چون من امرایشان بسیار دوست نزدیک هستم و یک واقعا شخص مهربان است، شخصی است که دل پاک داره و نیت صاف داره. من امروی از اونها یک آهنگ را به نام حرف دل اجرا کردیم، اردوی ما کلیپ ساختیم که همچنان مشوره حسیب جان ساید دو بوده، در تمامی کارهای مشوره حسیب جان ساید است تا امروز و از این بعد هم انشالله همچنان هم کار خود بودیم. ای اولین میوزیک ویدیوی ما بود که ساختیم، خلاصه با امو امکانات کامیره که داشتیم ای را ساختیم و ای نشر شد در سایت شیرزاد انترتیمنت که مربوط صفحه آریانا جان می باشه، نشر شد، خلاصه حمایت های آریانا جان هم هست در بابتی از این کارهای، از اونا هم واقعا باید تشکر بکنم. بعد از اون موزیک ویدیو تلویزیون طلوع تقاضا کرد که ما در آهنگ رسمی لیگ برتر که به خاطر سال 1396 ساخته می شد ما رپ بسازم و او آهنگ از همکاری ما و آریانا جان بوده که از تقاضای تلویزیون طلوع بوده و ما او آهنگ را اجرا کردیم و او موزیک ویدیو شد و خلاصه ساخته شد و بر نشر سپرده شد که من خودم راضی استم از او. کار خوبه بوده و ای هم یک افتخار بزرگ است که در پهلوی هنرمند محبوب، هنرمندی که واقعا شجاع است و شجاعانه می جنگه آریانا جان، ما در پهلوی از اونها باشم. بعد از او از طرف دوستای سیرجان بهادرزاده تقاضا شد که من یک آهنگ برشان بسازم به خاطر که اونا درست معرفی شوند به مردم. اونا اولین ورزشکاری است که در سازمان UFC از طرف افغانها مسابقه میکنند و خلاصه از طرف دوستای از اونا تقاضا شد که من یک آهنگ را برشان بسازم به نام افغان چمپین یا قهرمان افغان، من یک آهنگ را برشان ساختم. کار سومم میوزیک ویدیوی، اولین میوزیک ویدیوی رسمی خودم بوده که تنها خودم ده او ظاهر شدم و اولین میوزیک ویدیوی رسمی است که به نام وظیفه مقدس بود که توسط کمپانی شیرزاد همچنان اداره میشه و منیجمنت میشه دیگه. ای را تکمیل ساختیم و به دست نشر سپردیم که چند وقت پیش، شاید یک روز اول سال نو نشر شد که شما دوستان میتونین او را رفته ببینید، سرچ کنین به نام وظیفه مقدس و ببینید. بازم دهی همچنان نظریات بسیار خوب از شعر شروع تا موزیک ویدیو تا کلیپ تا کل چیزش نظریات خوب
احسیب جان سعید بوده و یک کار خوب بود، راضی هستم ازش کاملا و دوستا هم چنان خوش کرده و این به حمایت از نیروهای امنیتی بود که واقعا حمایت از نیروهای امنیتی لازم است. نیروهای امنیتی او اشخاصی است که شبان روزی به خاطر حفاظت وطن خود صادقانه می جنگن و می رزمن. بعد از این خلاصه این میوزیک ویدیو ما آهنگ شب نبرد تقاضا شد از من از طرف تلویزیون طلو که ما آهنگ رسمی شب نبرد را بسازم که شعر آهنگ از خودم است، طرزی که آهنگ خوانده میشه از خودم است و موسیقیشون قیس جان الفت ساخته که هم آهنگ خوبی بوده به خاطر شب نبرد را بسیار پربار ساخت و همچنان نظریات آریانا جان و عصیب جان سعید دی بوده در شعرش و باید تشکری کنم از اونو که واقعا در سه کارهای مرا هر وقت حمایت کرده. ما امروی یک شخص دیگه که خلاصه نمیخوایم فعلا نامشون رو بگیرم، یک آهنگ دوگانه خود داشتم و بخیر روی پرده خود آمدم که یک رپ شاید سبک گنگ باشه و معرفی درست رپ باشه. دوستایی بود تمامی گپایی را که داشتم و باید برای علاقه مندای عزیزم میگفتم و برای کسایی که مرا فالو میکنن. نمیفهم چقدر از احساسات کار گرفتم، چقدر احساساتی شدم در جریان از این گپایم. پوزش میخوایم از کل شما عزیزا و انشالله که بیهوده نگفته باشم هران چیز رو که گفته باشم و حالی میخوایم یک فریستایل برتون برم که خسته نشین شما عزیزا. بگیم جمال چقدر گپ زد، هیچ ما را سرگرم نساخت. قلم و دفتر بود در پیش روی بیت پله شد رپ قدم شروعش، بله لولا بود هدفون دگوش، چون رپ درگاه میزن نجوش، نداری خوش نداشته باش، ملرزونم باش آسمان خراش، کارت ندارم مارم باش، حیوان صفت نی آدم باش. بهو دگوی هم دار حد بد میسازه خود ده گفتار بد، خوب است به انسان کم شخصیت بد نیست آدم نباشه شخص بد. لقب ندی به خود بان مردم مرچ که گفتن نموره بان، دلاف و پوف چیز نمیشه لالا باید عملن بکن نشان. ندارم ادعا در رب دری ولی فقط میخوام باشم پاسدار برش دا گسترش بتم دامنه ی رب دریره، میکشم بالا رپی دریره برت نشان میتم رپی سهیره، کلمات بردار وقتت نگیره گوش بگی لالا میگن بگیره. ده بغل بخول زدنه بیده پد یاد داره مام سلام دوم کنم خاک باد دارم، بله خاک باد کدوم باد باد کدوم مردم از دم رفایم از یاد کدوم تعریف نکدوم معرفیم بودالی مبارز معرفی شد ساکت بودم شنیدم هر هر خو خو شرایط باعث معرفیم شد. یعنی دوستاییم فریستایل را که برتان رفتم امیدوارستم که خوشتان آمده باشه و از این ساعت را که با ما بودن خسته نشده باشین عزیزا. این ولی میریم سراغ چند تا از کومنت ها و بخوانم کومنت ها را که عزیزای ما چی سوال کردن از پیشم و سلام گفته. علیکم سلام. خلاصه فعلا خودتو خب دوستا میخوایم خداحافظی کنم.